دوستان عزیز، ما تشکر میکنیم از اون دوستانی که با ما هماهنگی دارند و یک رابطه ای ایجاد میکنند، چه در هند و چه در ایران و چه در آسیای مرکزی و جاهای مختلف جهان. ما یک کنفرانس ادبی که ادبی بین المللی هست ما برگزار میکنیم انشاءالله 13 و 14 نوامبر 2025 میلادی و جمع اساتید و دانشوران که در حیدرآباد هست در این کنفرانس ما دعوت عرضه میکنیم که انشاءالله در این کنفرانس شرکت بجویید و استفاده کنید. ببینید که این کنفرانس ویژه‌ای که اینجا برگزار می شود نه تنها درباره ثقافت، ادب و هماهنگی بین دو کشور، بین آسیای مرکزی و هند و ممالک غربی، این همه اینجا با یک دیگر ما چه استفاده کرده ایم صحبت خواهد شد. من یک بار دیگر تشکر عرض می کنم که شما تشریف بیارید و مهمون ما باشید. انشالله سلامت باشید.